اکثر کسایی که سرشون خیلی تاسه و مو نداره اگر بتونید با شست پس سرشون ماساژ بدین و یه خط مستقیم بکشین جلو، ممکنه که شستتون جلو پیشونی نور بگیره و چراغ مثل چراغ روشن بشه. پس سر دای عباس با دست با شستم ماساژ دادم و یهو کشیدم جلو، من واقعا اصلا دیوانه شد و خیلی عزیزانی در کل کره زمین دای عباس میتونه سوزن تهگرد رو توی مغز خودش از طریق جمجمه فرو کنه. حداقل 1 سانت از این سوزن میره توی مغزش. دست دای عباس وای نه چندش آوره واقعا. اوه نه خواهش بزن پشت دست بزن پشت دست من ریزم. خدای من از پس کله چطور تونستی سوزن از پس کله میکشی بیرون؟ توی دست من 1 2 3 4 5 شما الان فوت کنی خیلی میشه اینا فوق‌العاده پسر. خیلی با چکی Give me half five. شست بله.